درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار ماندالای جذاب و بسیار زیبا و شاهانه دیگه. قرار هست امروز با هم دیگه این موتیف سلطنتی رو با هم بافت بزنیم. قبلا یک مدل از موتیف سلطنتی رو با هم بافتیم، لینکش رو براتون توی دیسکریپشن قرار میدم، میتونید مراجعه کنید اگه دوست داشتید اون رو هم بافت بزنید. من این کار بسیار زیبا رو با کانوا آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میل بافت زدم. اندازه این کار برای من یک موتیف مربع 21 سانتی متری شده. شما اگه بخواید کار ظریف‌تری داشته باشید میتونید نخ ظریف‌تر و قلاب کوچیکتری رو هم انتخاب کنید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم که با لایک و کامنت هاتون من رو همراهی بفرمایید و از کانال خودتون حمایت کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و شروع به بافت پایه بلند میکنم درون حلقه جادویی. توی این حلقه من 11 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 12 تا پایه بلند. 12 تا پایه بلند رو که کامل بافتیم نخ حلقه رو میکشیم و میایم بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رج و به این ترتیب رج اول رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج دوم یک زنجیره میزنم دور همین پایه که 3 تا زنجیره شروع رج قبل بوده، به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. باز هم میام دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. پس من دور پایه اول یک پایه بلند برجسته از رو 5 زنجیره، یک پایه بلند برجسته از رو بافتم، یک زنجیره میزنم و میام در ادامه 2 تا پایه بعد رو رها میکنم. 1 2 رها میشه، میام دور پایه بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم، 5 زنجیره میزنم و باز هم دور همون پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. این میشه الگوی بافتمون. یک زنجیره میزنم، اون رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بعد رها میشه، دور پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از رو، 5 زنجیره و باز هم میام دور همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. یک زنجیره میزنم و این الگو رو تکرارش میکنم. خب ببینید دوستان، من یک بار دیگه هم تکرار کردم. در کل 4 بار این الگو تکرار شد. در آخر و حالا یک زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه بلندی که به صورت برجسته از رو بافته بودم یک پایه بست اینجا میزنم. برای شروع رج سوم یک زنجیره میزنم دور همین پایه به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. میام در فضای 5 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند تو فضای زنجیره‌ای بافتم. دور پایه بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند می بافم. 2 زنجیره میزنم. حالا میام توی رج اول این 2 تا پایه ای رو که رها کرده بودم، میام بین این 2 تا پایه یک پایه بست میزنم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو تکرار میکنم. میام روی دسته بعدی دور پایه برجسته اول یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. در فضای 5 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند رو بافت میزنم. 2 3
4 5 6 و 7. دور پای برجسته بعد یک پای بلند برجسته از رو می بافم. 2 زنجیره می زنم. 2 تا پایه رها شده رج قبل بین این 2 تا پایه، یعنی پایه وسط 2 تا پایه در واقع رو می گیرم. یک پایه بست می زنم. 2 زنجیره می زنم و این الگو رو تکرارش می کنم. میام دسته بعدی یک پای بلند برجسته از رو، 7 تا پای بلند ساده، یک پای بلند برجسته از رو و به همین روش این الگو رو کامل می کنم. به آخر رج که رسیدم، پای بلند برجسته از رو بافتم. 2 زنجیره میزنم، میام توی رج قبل بین 2 تا پای بلند رها شده هم یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره و روی اولین پایه بلند برجسته از رو یک پایه بست میزنم. برای شروع رج 4 یک زنجیره میزنم، دور همین پایه برجسته که الان روش بست زدم به صورت برجسته از رو 2 تا پایه بلند میبافم. ادامه میدم، میام حالا روی این 7 تا پایه بلندی که بافتیم، این 7 تا پایه بلند پایه اول پایه آخر رها میشه. ما روی این پایه هایی که اینجا داریم این 5 تا پایه بافت میزنیم. پس یک پایه رو من رها میکنم روی پایه دومش به صورت برجسته از پشت، یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد یک پایه کوتاه برجسته از پشت. حالا میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه برجسته از پشت، 2 زنجیره همونجا، یعنی روی همون پایه یک پایه کوتاه برجسته از پشت دیگه می بافم. ببینید اینجا من یک فضای زنجیره‌ای دارم. ادامه میدم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم به صورت برجسته از پشت. پایه هفتم، پایه بلند هفتم رها میشه، دور پایه برجسته به صورت برجسته از رو باز هم 2 تا پایه بلند می بافم. 3 زنجیره میزنم و میام روی گلبرگ بعدی الگو رو تکرار میکنم. روی این پایه ها رها میشه، روی پایه بلند برجسته از رو 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم یک جا. ادامه میدم، میام روی 7 تایی ها، پایه اول رها میشه، روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم. پایه بعدیش یک کوتاه برجسته از پشت، 2 زنجیره همونجا، یک بار دیگه تکرارش میکنم. به این صورت یک کوتاه برجسته از پشت دیگه میبافم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه برجسته از پشت بافت میزنم. پایه آخر رها میشه، دور پایه برجسته رج قبل به صورت برجسته از رو 2 تا پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، میام دور پایه برجسته بعدی توی دسته بعد این الگو رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم و بافت رو روی پایه بلند ها تکرار میکنم. این میشه شکل بافتمون. ببینید این میشه گوشه های بافتمون هست. اون رو کامل میکنم. رج رو که به اتمام رسوندم، پایه بلندهای برجسته رو بافتم، دیگه اینجا 3 تا زنجیره نمیزنم. میام یک زنجیره میزنم و روی اولین پایه بلندی که به صورت برجسته از رو بافتم با یک پایه متوسط کار رو به اتمام میرسونم. بست آخر در واقع با پایه متوسط زده میشه. برای شروع رج 5 یک زنجیره میزنم و توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم. روی اولین پایه بلندی که به صورت برجسته از رو بافتم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. روی پایه بلند دوم که به صورت برجسته از رو بافته شده بود، حالا 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم.
و 3 زنجیره میزنم. میام در فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا داشتیم بین 2 تا پایه کوتاه 1 پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم و این الگو رو به قرینه تکرار میکنم. به این صورت که میام روی پایه های برجسته‌ای که داشتم روی اولین پایه بلند برجسته 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنم. 1 زنجیره روی پایه برجسته بعد 1 پایه بلند برجسته از رو می بافم و در فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه بافت میزنم و این الگو رو درست مثل چیزی که از اینجا شروع به بافت کردم دوباره تکرار میکنم. میام روی اولین پایه بلند برجسته از رو 1 پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 زنجیره دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو 1 جا بافت میزنم و 3 زنجیره میزنم. در فضای 2 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. میام روی 2 تا پایه برجسته روی پایه اولیش حالا ابتدا 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره دور پایه بعدیش 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. در فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم و میام روی گلبرگ بعدی این الگو رو تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم 1 پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج ششم 1 زنجیره میزنم. میام روی این 3 تا پایه بلندهای برجسته‌ای که دارم روی پایه اولش 3 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 2 1 جا میبافم و 3. قلاب رو در میارم روی اولین پایه برجسته‌ای که بافتم با 1 بست اون رو تبدیل میکنم به 1 پایه ذرتی و در ادامه 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره روی پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو 1 جا بافت میزنم. به این صورت در فضای زنجیره‌ای اولین فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه 3 زنجیره در فضای 3 زنجیره‌ای بعد 1 پایه کوتاه. میام روی اولین پایه برجسته‌ای که بافته بودم 2 تا به قرینه تکرار میکنم. پایه بلند برجسته از رو 1 جا بافت میزنم. 1 زنجیره روی پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو 2 زنجیره دور پایه برجسته بعد 3 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و با 1 بست اون رو تبدیل می کنم به 1 پایه ذرتی. 1 زنجیره می زنم و این الگو رو تکرار می کنم از اول رج به این صورت که روی اولین پایه برجسته‌ای که بافته بودم باز 3 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و روی اولین پایه 1 پایه بست می زنم. اون رو تبدیل می کنم به 1 پایه ذرتی. 2 زنجیره می زنم. روی پایه بعد دورش رو می گیرم. 1 پایه بلند برجسته از رو 1 زنجیره دور پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو می بافم. در فضای 3 زنجیره 1 کوتاه 3 زنجیره فضای 3 زنجیره بعد 1 پایه کوتاه. روی اولین پایه 2 پایه بلند برجسته از رو 1 زنجیره دور پایه بعدیش 1 پایه بلند برجسته از رو 2 زنجیره میزنم و روی پایه سوم با 3 تا پایه بلند برجسته از رو 1 پایه ذرتی بافت میزنم. به این صورت
یک زنجیره میزنم و دوباره میام این قسمت بافت رو ادامه میدم. دور پایه اول یک ذرتی و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. به آخر رشک که رسیدم ذرتی آخر رو بافتم. اینجا یک زنجیره میزنم و میام روی اولین ذرتی یک پایه کوتاه میبافم. با یک پایه کوتاه اتصال میدم. برای شروع رج هفتم یک زنجیره میزنم، میام توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم، میام روی دور این پایه برجسته که تک بافته شد با 3 پایه بلند برجسته از رو یک پایه ذرتی میبافم. به این صورت بست میزنم روی اولین پایه بلند و یک ذرتی. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا بافت میزنم و در فضای زنجیره‌ای میام یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو به قرینه تکرارش میکنم. میام روی اولین پایه برجسته 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، یک زنجیره میزنم. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو 2 زنجیره و روی پایه بعد با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم یک پایه ذرتی بافت میزنم. به این صورت اون رو در واقع تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 3 زنجیره. حالا میام بین این 2 تا ذرتی که اینجا دارم تو فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم و این الگو رو از ابتدای رج میام تکرارش میکنم به این صورت که ذرتی رو رها میکنم، دور پایه‌ای که تک بافته شد به صورت برجسته از رو 3 تا پایه بلند میبافم و با یک پایه بست اون رو تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. به این صورت و 2 زنجیره روی پایه برجسته بعد یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره. پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا بافت میزنم. در فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه و قرینه تکرار میکنم. روی اولین پایه برجسته 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو 2 زنجیره. دور پایه برجسته تک به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند میبافم و با یک بست اون رو تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. 3 زنجیره میزنم. در ادامه وسط این 2 تا ذرتی ها تو فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم و الگو رو تکرار میکنم. این ذرتی رها میشه، دور پایه تک یک ذرتی و به همین روش اون رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم ذرتی آخر رو که بافتم اینجا حالا به جای 3 تا زنجیره یک زنجیره میزنم و با یک پایه متوسط که روی اولین پایه کوتاه میبافم کار رو به اتمام میرسونم. به این صورت که بافتم از این وسط شروع شه. برای شروع رج هشتم یک زنجیره میزنم توی همین فضا یک پایه کوتاه. اگه ابتدای رج رو گم میکنید میتونید مارکر بدید و 5 تا زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم. روی پایه برجسته بعدش با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو
میبافم، یک پای ذرتی در واقع کامل میکنم. 2 زنجیره میزنم، روی پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم یک جا. 1 زنجیره میزنم، روی پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. کوتاه رها میشه، میام روی اولین پایه بلند برجسته 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم و روی پایه بعد 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و بست روی اولین پایه اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. ادامه میدم. 3 زنجیره. در فضای زنجیره‌ای بعد میشه فضای زنجیره‌ای بعد از این ذرتی 1 پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعد که بعد از این پای کوتاه هست 1 پای کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم و این الگو رو از ابتدای به این صورت که ذرتی رو رها میکنم، روی پای برجسته بعد 1 پای ذرتی میبافم که به صورت برجسته از رو هست. به این صورت ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم، روی پایه بعدیش 2 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. همونطور که گفتم تکرار از اول رچ هست. 1 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. میام این قسمت حالا این کوتاه رها میشه، روی اولین پایه برجسته 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعدش 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره. پایه بعدی باید روش پایه ذرتی بافته بشه، پس 3 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم یک جا و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعد از ذرتی 1 پایه کوتاه میبافم، 5 تا زنجیره میزنم. فضای زنجیره بعد از پایه کوتاه 1 کوتاه، 3 زنجیره میزنم و ادامه میدم. ذرتی رها میشه، دور پایه بعد 1 پایه ذرتی و به همین ترتیب این الگو رو 2 تا 2 کامل میکنم. به آخر رچ که رسیدیم به جای 3 تا زنجیره 1 زنجیره میزنیم و روی اولین پایه کوتاه شروع رچ مییم 1 پایه متوسط میبافیم و به این صورت رچ رو به پایان میرسونیم. برای شروع رچ نهم 1 زنجیره میزنم، توی همین فضا 1 پایه کوتاه میبافم. حالا میام توی فضای 5 زنجیره‌ای 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره. ذرتی رو رها میکنم، میام در روی اولین پایه بلند به صورت برجسته از رو 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. روی این پایه که تک بافته شده با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم 1 پایه ذرتی کامل میکنم. حالا اینجا 1 زنجیره میزنم، دور پایه بلند تک بعدی هم با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم 1 پایه ذرتی میبافم. به این صورت
بست روی اولین پایه و تبدیل اون به یک پایه ذرتی. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم. روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، 3 زنجیره میزنم. در ادامه ذرتی رو رها میکنم. در فضای بعد از ذرتی یک پایه کوتاه میبافم و میام از ابتدای رج تکرار میشه. در فضای 5 زنجیره بعدی 8 تا پایه بلند رو اینجا بافت میزنم. 8 تا پایه بلند رو اینجا بافت زدم. درست مثل چیزی که از ابتدای رج بافتیم رو تکرار میکنم. در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم. دور اولین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافت میزنم و یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. روی پایه بلند تکی 3 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. دیگه میدونیم پایه بلندها به صورت برجسته از رو بافته میشه. یک زنجیره. و در ادامه روی پایه بلند تک بعدی هم با 3 تا پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم یک پایه ذرتی رو شکل میدم. به این صورت پایه ذرتی دوم رو هم بافتم. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو و 3 تا زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم. در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرار میکنم. توی فضای بعدی 8 تا پایه بلند میبافم. به این صورت من 2 تا قسمت رو کامل کردم. به همین صورت تکمیل میکنم. در آخر رج به جای 3 تا زنجیره میام یک زنجیره میزنم و روی اولین پایه کوتاه شروع رج با یک پایه متوسط بست رو کامل میکنم. در واقع اتصال بافتم هست. به این صورت برای شروع رج دهم یک زنجیره میزنم. توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میخوام روی این 8 تایی ها بافت انجام بدم. از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. یک زنجیره فاصله میدم. 1 2 زنجیره ها یادمون نره. 3 ادامه میدم. 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه بلند بافتم به فاصله یک زنجیره. هشتمی رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. وارد فضای زنجیره بعدی میشم. یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه برجسته اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. یک زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. روی پایه تکی 3 پایه بلند برجسته از رو میبافم. بست میزنم روی اولین پایه و اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی. 3 زنجیره میزنم. بین این 2 تا ذرتی در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم. روی پایه بعدی با 3 پایه بلند که به صورت برجسته از رو میبافم یک ذرتی بافت میزنم. خب عذر میخوام. بست روی اولین پایه و یک پایه ذرتی. 2 زنجیره میزنم. اولین پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. یک زنجیره میزنم. پایه بعد
2 پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم بدون زنجیره. در فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه می بافم و این الگو رو از ابتدای رج باید تکرار کنم، به این صورت که میام روی این قسمت 8 تایی‌ها روی هر کدوم به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند می بافم به فاصله یک زنجیره. 8 مرتبه تکرار می کنم. یک پایه بلند برجسته از پشت به فاصله یک زنجیره اون رو کامل می کنم. به این صورت این 8 تا رو که کامل کردم، بعد از پایه آخر دیگه زنجیره نمیزنم، میام توی فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه می بافم. روی اولین پایه 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم، یک زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره میزنم. روی پایه تکی بعدی با 3 پایه بلند برجسته از رو یک پایه ذرتی بافت میزنم. به این صورت دیگه الگوی بافت دوستان تکرار هستش و در ادامه 3 زنجیره میزنم. میام بین 2 تا ذرتی بعد یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، ذرتی رها، دور پایه تکی که بافتم توی رج قبل 3 پایه بلند برجسته از رو و بست روی اولین پایه و تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم بدون زنجیره. در فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم و میام روی این 8 تایی‌ها الگو رو به همین صورت گفته شده کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم، روی پایه آخر 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم، میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که برای شروع رج بافته بودم. برای شروع رج 11 میام روی پایه بعد یک پایه بست میزنم، روی پایه دوم هم یک پایه بست میزنم. حالا همینجا یک زنجیره میزنم، دور همین پایه رو میگیرم، پایه بلند دوم هست، به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه، یک بار دیگه نخ میگیرم، دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. حالا همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافت زدم، یک زنجیره میزنم. میام روی دور پایه بعد به صورت برجسته از رو 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک زنجیره اون رو 6 مرتبه باید تکرار کنم. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه یکی میکنم، یک خوشه، یک زنجیره. روی 3 تا پایه بعد هم این الگو رو کامل میکنم. خب ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 6 تا خوشه بافتم که بینشون یک زنجیره فاصله هست. بعد از در واقع ما از اون 8 تایی‌ها پایه آخر و پایه اول رو رها میکنیم، روی 6 تا پایه وسط بافت میزنیم. بعد از خوشه ششم رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، میام روی پس این پایه بلند آخر و این پایه کوتاه رها میشه، میام روی پایه های برجسته. روی اولین پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره. پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، یک زنجیره میزنم. پایه بعدی پایه‌ای هست که تک بافته شده، پس 3 تا پایه بلند روش میبافم و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. 3 بست روی اولین پایه و یک پایه ذرتی. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام در فضای اول، فضای زنجیره‌ای بعد از پایه ذرتی 2 تا پایه کوتاه یک جا میبافم و روی خود این پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم.
و در فضای زنجیره بعد هم 2 پایه کوتاه می بافم. یعنی این قسمت من 5 تا پایه کوتاه بافتم و ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، روی پایه تک بعدی 3 پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به 1 پایه ذرتی. به این صورت 1 زنجیره اینجا میزنم، میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو. حالا بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام روی این 8 تایی‌ها، پایه اول رو رها میکنم، روی پایه دوم تکرار باف است. از روی پایه دوم روی هر پایه 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم، 1 خوشه، 1 زنجیره. اون رو 6 مرتبه تکرار میکنم. روی هر پایه 2 پایه بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم، 1 خوشه، 1 زنجیره. اون رو 6 مرتبه تکرار. به این صورت 6 تا خوشه که کامل شد، بعد از خوشه ششم دیگه زنجیره نمیزنم، این پایه آخر رها میشه، پایه کوتاه رها میشه، میام روی اولین پایه بلند برجسته 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا بافت میزنم، 1 زنجیره میزنم، روی پایه بعد با 3 تا پایه بلند 1 پایه ذرتی میبافم که به صورت برجسته از رو پایه ها بافته میشه. به این شکل 1 ذرتی که زدم، حالا 3 تا زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم، در فضای از زنجیره اول 2 تا پایه کوتاه میبافم، روی پایه 1 پایه کوتاه، در فضای بعد هم 2 تا پایه کوتاه میبافم، 5 تا کوتاه بافتم، 3 زنجیره میزنم، ذرتی رها میشه، روی پایه بعد به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند نیمه و تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. دیگه چون تکرار هست من سریعتر بافت میزنم. به این صورت 1 زنجیره میزنم، پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو و بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم این پایه کوتاه رها میشه، اولین پایه رها میشه، روی 6 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه، 1 خوشه، 1 زنجیره. تکرار میکنم این الگو رو تا انتها. رج رو که به پایان رسوندم، در آخر میام بست میزنم روی اولین خوشه‌ای که بافتم، روی زنجیره اولین زنجیره روی اولین خوشه 1 بست میزنم و رج رو به انتها میرسونم. برای شروع رج 12 با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم و میام در فضای زنجیره‌ای بعد خوشه رها میشه، تو فضای زنجیره‌ای بعد 2 تا پایه بلند میبافم. این الگو رو 5 مرتبه تکرار میکنم توی 5 تا فضا. فضای بعد 2 پایه بلند، فضای بعدی هم به همین صورت و در نهایت ما این قسمت باید 10 تا پایه بلند بافته باشیم. به این شکل میام روی پایه بعدی، حالا 1 ذرتی میبافم با 3 تا پایه بلند برجسته از رو 1 پایه ذرتی میبافم. یه نکته ای رو همینجا بهتون بگم، من روی خوشه ها بافت انجام ندادم، فقط در فضای زنجیره‌ای اومدم هر کدوم 2 تا پایه بلند بافتم. روی اولین پایه 1 پایه ذرتی بافتم، 2 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو 1 زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره میزنم. حالا
ذرتی رو رها میکنم. در فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم و روی این 5 تا پایه‌ای که اینجا داشتم هر کدوم یک پایه کوتاه از روی اولین پایه 1 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره بعد 2 پایه کوتاه می بافم، یعنی این قسمت من اومدم 9 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، دور پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه ذرتی می بافم. 3 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو، بست روی اولین پایه و تبدیل اون به 1 پایه ذرتی. حالا بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام، این خوشه اول هست، در اولین فضای زنجیره بعد از خوشه بافت رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. توی هر فضا من 2 تا پایه بلند میبافم و در نهایت توی این قسمت باید 10 تا پایه بلند داشته باشم. به این صورت پایه بلندها رو که بافتم، خوشه آخر که رها میشه، دور پایه بعدی با 3 تا پایه بلند برجسته از رو 1 ذرتی می بافم. همونطور که گفتم الگوی بافت تکرار هست دوستان. تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. 2 زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو، 1 جا می بافم. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رها میشه، فضای بعد 2 تا پایه کوتاه می بافم و روی 5 تا پایه هر کدوم 1 کوتاه. 1 2 3 4 و 5. فضای بعدی 2 پایه کوتاه می بافم که کلا اینجا من 9 تا پایه کوتاه بافتم. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، دور پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، پایه بعد 3 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. به این صورت بدون اینکه زنجیره بزنم وارد اولین فضای زنجیره میشم و 2 تا پایه بلند می بافم و به این صورت این الگو رو طبق چیزی که از ابتدای رج گفته شد کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم، بعد از ذرتی آخر که بافتم میام روی اولین پایه بلند 1 پایه بست میزنم. به این صورت برای شروع رج 13 1 بست با 1 بست میام روی پایه بعدی، 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه روی همین پایه 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از پشت می بافم و ادامه میدم. پس شد 1 شروع به بافت پایه کوتاه برجسته از پشت، 2 3 4 5 6. من 6 تا پایه کوتاه برجسته از پشت بافتم. این دسته دوتایی آخر رو رها میکنم، 3 تا اینجا زنجیره میزنم، دسته دوتایی بعد رها شد، ذرتی هم رها میشه، میام روی پایه تک بعدی 3 پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو و تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. خب به این صورت 2 زنجیره میزنم، پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره، پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو می بافم. حالا 3 تا زنجیره میزنم،
میام توی فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم و روی از اولین پایه کوتاه 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. یک زنجیره میزنم. پایه کوتاه بعدی رو رها میکنم، میام روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه بافتم. دقت کنید که اینجا یک پایه حتما رها میشه و 3 زنجیره میزنم. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو. 2 زنجیره. پایه بعد روش 1 پایه ذرتی بافت میزنم. به این صورت و 3 زنجیره میزنم. حالا این پایه ذرتی، این دسته دوتایی اول رها میشه، میام از روی پایه بعد به صورت برجسته از پشت 6 تا پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم. تکرار از ابتدای رج هست. 1 2 3 4 5 و 6. به این صورت درست از این ابتدا که شروع کردیم حالا اون رو اینجا باید ادامه بدیم. 3 تا زنجیره اینجا میزنم. این دسته دوتایی آخر و ذرتی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد با 3 تا پایه بلند برجسته از روی 1 پایه ذرتی میبافم. به این صورت 2 زنجیره میزنم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو. 1 زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 3 زنجیره میزنم. در فضا 2 پایه کوتاه میبافم و روی 4 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 و 4. 1 زنجیره میزنم. 1 پایه رها. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره‌ای هم 2 تا پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. روی پایه اول یعنی پایه بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 زنجیره. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو. 2 زنجیره. پایه بعد 1 پایه ذرتی روش بافت میزنم و دیگه الگو رو طبق چیزی که گفته شده ادامه میدم تا پایان رج. این فضا رها میشه. اینجا 3 تا زنجیره میزنم. این ذرتی 2 تا پایه رها میشه. از روی اولین پایه شروع میکنم و 6 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از پشت میبافم و به همین ترتیب الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم ذرتی آخر رو بافتم. 3 زنجیره زدم و میام روی اولین پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 یه خورده شاید مخفی طور باشه 1 پایه بست میزنم و این رج رو به پایان میرسونم. به این صورت برای شروع رج 14 اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. 1 زنجیره برای فاصله. میام روی پایه بعد 1 پایه بلند 1 زنجیره. اون 5 مرتبه تکرار میکنم. بعدی 1 پایه بلند 1 زنجیره 1 پایه بلند 1 زنجیره 1 پایه بلند 1 زنجیره. یعنی اینجا 2 4 6 من 6 تا پایه بلند بافتم، بینشون 1 زنجیره فاصله دادم.
بعد از پایه بلند آخر زنجیره نمیزنم، میام توی فضای زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. حالا 3 زنجیره میزنم. در ادامه این ذرتی رو رها میکنم روی پایه بعد با 3 پایه بلند به صورت برجسته از روی یک ذرتی میبافم. به این صورت تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. 2 زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره میزنم. پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. حالا در ادامه باف بدون زنجیره در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم. حالا 3 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه کوتاه اول رو رها میکنم. 1 2 رها میشه روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. در فضای تک زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد یک کوتاه. 1 2 3 و 4. در آخر باید 2 تا پایه برامون باقی مونده باشه که رها میشه. یعنی اینجا من 9 تا پایه کوتاه باز بافتم. خب و ادامه میدم. 2 پایه که رها شد 3 زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. میام دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. دور پایه بعد 3 پایه بلند برجسته از رو و تبدیلش به یک پایه ذرتی. به این شکل 3 زنجیره میزنم. میام تو و در ادامه این ذرتی رها میشه. در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو از ابتدای رد حالت باید اون رو تکرارش کنم. میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بلند 1 زنجیره، اون رو 6 مرتبه تکرار میکنم. 2 3 4 5 و 6. بدون زنجیره آخری رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. تو فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. ذرتی رها میشه روی پایه بعد با 3 پایه بلند برجسته از رو یک پایه ذرتی میبافم. به این صورت 2 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو بدون زنجیره در فضای بعد یک پایه کوتاه. حالا 3 زنجیره. 2 تا پایه کوتاه اول رها میشه روی 4 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 و 4. در فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم. 2 تا پایه آخر رها میشه و اینجا حالا 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه آخر رها میشه در فضای زنجیره یک پایه کوتاه می بافم. بدون اینکه زنجیره بزنم دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعد با 3 پایه بلند برجسته از رو یک پایه ذرتی می بافم. به این شکل ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی
یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرار میکنم. روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به فاصله یک زنجیره میبافم و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم 3 زنجیره میزنیم. در فضای زنجیره بعد از ذرتی هم یک پایه کوتاه و بست روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت برای شروع رج 15 با یک بست میام توی اولین فضای زنجیره‌ای. 2 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند نیمه و توی همین فضا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند نیمه. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعد تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه که یکی میکنم، یک خوشه میبافم. 3 زنجیره میزنم. فضای بعدی میشه فضای وسط کار ما، سومین فضا. حالا اینجا 2 بار نقصر قلاب توی همین فضا با 3 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافم. به این صورت این سومی 4 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم و در ادامه 3 زنجیره میزنم. تکرار میکنم توی همین فضا با 3 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافم. 2 و 3 همه رو به این صورت یکی میکنم و 3 زنجیره میزنم. در 2 تا فضای بعد هم تکرار میکنم با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم و 3 زنجیره میزنم. توی فضای آخر تکرارش میکنم با 3 پای بلند نیمه یک خوشه. به این شکل بعد از خوشه آخر زنجیره نمیزنم. در فضای زنجیره قبل از ذرتی یک پای کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. ذرتی رها میشه روی پایه بعد به صورت برجسته از رو 3 تا پایه بلند میبافم و در ادامه اون رو تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. به این صورت 2 زنجیره میزنم. پایه بعد یک بلند برجسته از رو میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه کوتاه اول رو رها میکنم، در ادامه 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2، 1 زنجیره میزنم. حالا ببینید ما توی رج قبل اینجا اومده بودیم یک زنجیره زدیم، اینجا یک پایه رو ما رها کرده بودیم توی 2 رج قبل که اومدیم توی فضای زنجیره یک پایه کوتاه بافتیم. حالا همون پایه رها شده رو میام اینجا پایه رها شده به این صورت میگیرم و 5 تا پایه بلند اینجا میبافم، 1 2 پای بلند تا ساده هستش، 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلند، اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم و حالا 1 زنجیره میزنم. پشت این پایه ذرتی یک پایه رها میشه، ادامه میدم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2. 2 تا پایه در آخر باقی میمونه که این 2 تا پایه رو من رها میکنم و 3 زنجیره اینجا میزنم. پس این 2 تا پایه رها میشه. در فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم، میام دور این پایه کوتاه رها میشه. اولین پایه بلند برجسته، یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعد رو میام یک پایه ذرتی میبافم با 3 پایه بلند
به صورت برجسته از رو یک پایه ذرتی. و 3 زنجیره میزنم. ذرتی رو رها میکنم. تو فضای زنجیره بعد یک پایه کوتاه میبافم و طبق الگو از ابتدای رشت در فضای تک زنجیره بعد از اولین پایه بلند میام 3 تا پایه بلند نیمه میبافم و اون رو تبدیل میکنم به یک خوشه. 3 زنجیره میزنم. یعنی الگویی رو که اینجا بافتیم دارم این قسمت تکرارش میکنم. میام توی فضای بعد 3 پایه بلند نیمه، یک پایه ذرتی، 3 زنجیره. پایه بعدی که پایه وسط میشه با 3 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم. به این صورت یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم. توی همین فضا یک بار دیگه تکرار با 3 پایه بلند پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم. 3 زنجیره میزنم. فضای بعد 3 پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه، 3 زنجیره. فضای بعد 3 پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه میزنم. دیگه بعد از خوشه آخر من زنجیره نمیزنم. میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. حالا 3 زنجیره میزنم. ذرتی رها میشه. دور پایه تکی که بافته شده با 3 پایه بلند سه پایه بلند برجسته از رو یک ذرتی. الگو تکرار هست دوستان. 2 زنجیره میزنم. پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم بدون زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، 2 پایه کوتاه رها میشه. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم. یک زنجیره میزنم. میام توی دو رج قبل این پایه که اینجا رها کرده بودیم توی رج 14 13 توی رج 13 هم این پایه که رها شده رو میگیرم و 5 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. 2 3 4 و 5. اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. یک زنجیره. پشت کارمون یک پایه رها میشه. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. بله 3 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم این کوتاه هم رها میشه. دور پایه برجسته بعد یک پایه بلند برجسته از روی یک زنجیره. پایه بعد میشه یک پایه ذرتی که به صورت برجسته از رو میبافم. خب به این صورت 3 زنجیره میزنم. ذرتی رها، فضای بعد یک پایه کوتاه و الگو رو ادامه میدم. این قسمت طبق چیزی که گفته شده خوشه ها رو بافت میزنیم. 2 تا قسمت رو کامل کردم به این صورت و اون رو دور تا دور ادامه میدم. در آخر رنج بعد از اینکه ذرتی آخر رو بافتم 3 زنجیره زدم. در فضای آخر یک پایه کوتاه که بافتم میام بست میزنم روی اولین خوشه‌ای که بافته بودم. میام روی اولین زنجیره بعد از خوشه بست میزنم که زیباتر باشه. خب این میشه شکل بافته. برای شروع رج 16 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که رو هم بشه 3 تا. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم در فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم
و حالا فضای بعدی میشه گوشه بافت من. فضای زنجیره‌ای بین پای دوبل ها هستش. میام اینجا 3 تا پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. همونجا 3 پایه بلند دیگه تکرار میشه. پس این شد گوشه بافتمون. خب بدون زنجیره. فضای بعدی 3 پایه بلند، فضای بعد هم 3 پایه بلند میبافم. این گوشه بافتمون هست. همونطور که گفتم توی 3 تا گوشه بعد همین الگو تکرار میشه. ببینید این شکل گوشه. خب بعد از 3 تا پایه بلند حالا اینجا 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای قبل از پایه ذرتی 1 پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. روی پایه تکی این ذرتی رها میشه. روی پایه تک 1 پایه ذرتی میبافم با 3 پایه بلند به صورت برجسته از رو. به این شکل تبدیل میشه به 1 پایه ذرتی بدون اینکه زنجیره بزنم. در فضای زنجیره بعدی 3 پایه کوتاه میبافم و روی پایه کوتاه اول 1 پایه کوتاه، یعنی 4 تا کوتاه بافتم. 3 زنجیره میزنم. ذرتی رها میشه. پایه کوتاه رها میشه. روی آخرین پایه کوتاه، این پایه کوتاه رها روی آخریش 1 پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه که این طرف هم 4 تا پایه کوتاه داشته باشم. به این صورت روی پایه برجسته بعد 1 پایه ذرتی میبافم با 3 پایه بلند برجسته از رو. به این شکل که مدام تکرار میشه. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای این فضا رها میشه. این ذرتی رها. فضای زنجیره بعد از ذرتی 1 پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. این پایه کوتاه خوشه اول رها میشه. در فضای زنجیره بعد از خوشه اول 3 پایه بلند میبافم. به این صورت الگو از ابتدای رج رو تکرار میکنم. فضای بعد 3 پایه بلند به این صورت. در فضای زنجیره بین خوشه خوشه هایی که با دوبل بافته شده بود بافت گوشه میرم با 3 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا، 3 پایه بلند. به این صورت توی 2 تا فضای بعد هم هر کدوم 3 پایه بلند میبافم. به این صورت گوشه دوم رو هم که بافتم در ادامه حالا اینجا 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای قبل از ذرتی 1 پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. روی پایه بعد با 3 پایه بلند 1 پایه ذرتی میبافم. 3 پایه بلندی که اون تبدیل میشه به پایه ذرتی. خب بدون زنجیره در فضای زنجیره بعدی 3 پایه کوتاه میبافم. الگو تکرار هست دوستان. روی اولین پایه کوتاه هم 1 کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. ذرتی رها میشه. روی کوتاه آخر 1 پایه کوتاه. در فضای زنجیره 3 پایه کوتاه. 2 و 3. روی پایه برجسته 1 پایه ذرتی میبافم به صورت برجسته از رو. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعد از ذرتی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و میرسم به این قسمت. درست بافت گوشه رو میرم.
این خوشه رها میشه. تو فضای بعدیش 3 پایه بلند میبافم و به این ترتیب گوشه سوم رو شکل میدم که من دیگه حالا اون رو بعداً کامل میکنم. ببینید دوستان شکل بافتمون رو، این هم گوشه بافتمون هست. به این صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 3 تا زنجیره زدم، بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافته بودم. رج بعدی رج حاشیه بافتمون هست. 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه میبافم. در واقع روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه بافتم. ادامه میدم، روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم تا به گوشه. حالا شما اینجا اگه این کارتون رو به عنوان شال روی تخت، به عنوان رو تختی استفاده میکنید، به فضای گوشه که رسیدید میایید 3 تا پایه کوتاه اینجا میبافید و بافت رو ادامه میدید دوباره روی هر پایه. ولی اگه این کار رو میخواید به عنوان تک استفاده کنید، میتونید 1 بافت تزئینی اینجا برید، به این صورت که 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره و تبدیل اون به 1 پایه بست. 1 پیکوت در واقع بافتم. توی همون فضا 1 پایه کوتاه، 7 تا زنجیره میزنم، اون رو تبدیل میکنم به 1 پایه پیکوت با بستی که میزنم. توی همون فضا 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، تبدیل اون به پایه پیکوت و ادامه میدم. از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم. قسمت رو بهتون نشون بدم. این میشه گوشه بافتم. اگه میخواید بافت تزئینی برید به این صورت. ادامه میدم روی پایه های بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه میبافم. روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ای بعد 3 پایه کوتاه رو اینجا بافت میزنم و ادامه میدم. از روی ذرتی 1 پایه کوتاه، روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم و این الگو تکرار میشه. فضای زنجیره‌ای بعد 3 پایه کوتاه، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب این الگو رو به همین روش گفته شده اون رو ادامه میدم. توی فضاهای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه، روی کوتاه 1 کوتاه، 3 کوتاه، روی هر پایه 1 کوتاه و به گوشه که رسیدم درست بافت گوشه رو به این صورت کامل میکنم. خب دوستان، به این ترتیب من رج رو کامل به اتمام رسوندم. در واقع موتیفمون به پایان رسید. بسیار کار زیبا و منحصر به فردی هم هست. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه، یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.